ژانویه 2026 خاورمیانه در لبه پرتگاه. پس از هفته‌ها اعتراضات بی سابقه در ایران که منجر به کشته شدن هزاران نفر شد، جهان شاهد یکی از عجیبترین شب‌های تاریخ معاصر بود. از چهارشنبه تا پنجشنبه همه نشانه‌ها به یک حمله هوایی گسترده از سوی ایالات متحده اشاره داشت. هواپیماهای سوخترسان برخاسته بودند و دیپلمات‌ها با عجله تهران را ترک می‌کردند. آسمان ایران و عراق بسته شد و نیروهای اسرائیلی در بالاترین سطح آماده باش قرار گرفتند. اما ناگهان سکوت جایگزین غرش جنگنده‌ها شد. دستور لغو حمله صادر شد. چرا ترامپ در آخرین لحظه ماشه را نکشید؟ دلیل اصلی این توقف ناگهانی نه در تهران بلکه در پایتخت‌های متحدان آمریکا نهفته بود. گزارش‌های وال استریت ژورنال فاش کرد که عربستان سعودی، قطر و عمان فشار سنگینی برای جلوگیری از این حمله وارد کرده‌اند. عربستان به صراحت به واشنگتن اعلام کرد که نه خاک و نه فضای هوایی این کشور نباید برای حملات هجومی علیه ایران استفاده شود. این یعنی پایگاه استراتژیک العدید در قطر که در تیررس موشک‌های بالستیک ایران قرار دارد، عملاً کارایی خود را برای یک حمله زمینه پایه از دست داد. ریاض با این حرکت به دنبال جلوگیری از یک بی‌ثباتی منطقه‌ای بود که می توانست زیرساخت‌های خودش را نیز به آتش بکشد. اما چرا پنتاگون تا این حد با احتیاط قدم برمی‌دارد؟ پاسخ در تحولی است که در زرادخانه موشکی ایران رخ داده است. گزارش‌ها حاکی از آن است که علی‌رغم خسارات جنگ کوتاه مدت 2025 ایران توانسته است توان موشک‌های بالستیک و به ویژه فناوری هایپرسونیک خود را حفظ و بازسازی کند. موشک‌های هایپرسونیک با سرعتی بیش از 5 برابر سرعت صوت و با قابلیت مانور در لایه‌های جو کابوسی برای سیستم‌های پدافندی مثل آیجیس و پاتریوت محسوب می‌شوند. در واقع وتوی کشورهای عربی ریشه در یک ترس واقعی داشت: اشباع پدافندی. تحلیلگران نظامی هشدار می‌دهند که در صورت یک درگیری تمام عیار، ایران قادر است با شلیک همزمان صدها موشک و پهپاد انتحاری سیستم‌های دفاعی منطقه را فلج کند. این دقیقاً همان اتفاقی بود که در سال گذشته باعث شد برخی سیستم‌های دفاعی آمریکا به مرز فروپاشی برسند. از سوی دیگر، ناو هواپیمابر آبراهام لینکلن فقط یک پایگاه متحرک نیست. این ناو به همراه گروه رزمی خود مجهز به پیشرفته ترین رادارهای شناسایی و جنگنده‌های F-35C است که برای نفوذ به شبکه‌های پدافندی پیچیده طراحی شده‌اند. واشنگتن با جابجایی این قدرت آتش به دریا نه تنها محدودیت‌های دیپلماتیک متحدانش را دور می‌زند، بلکه پیامی مستقیم به تهران می‌فرستد: ما خارج از برد متعارف و با انعطاف پذیری کامل آماده ایم. این تقابل اکنون به یک شطرنج مرگبار میان موشک‌های زمین پایه و قدرت دریایی تبدیل شده است. اکنون پنتاگون در حال انتقال نیروها در هر سه حوزه زمینی، هوایی و دریایی است تا تمرکز خود را بر پدافند هوایی و آمادگی برای واکنش‌های متقابل ایران بگذارد.
وضعیت فعلی ایران آمیزه‌ای از بحران اقتصادی، ابرتورم و فرسودگی سیاسی است. واشنگتن این بی‌ثباتی را فرصتی برای تضعیف دائمی نفوذ منطقه‌ای ایران می‌بیند. اگرچه حمله چهارشنبه لغو شد، اما آرایش نظامی جدید نشان می‌دهد که هدف ترامپ همچنان تغییر نظم منطقه‌ای است. آیا این جابجایی نیروها به معنی آمادگی برای یک حمله بزرگتر در اواخر ژانویه است؟ تاریخ نشان داده که وقتی ناوها به حرکت در می‌آیند، دیپلماسی به آخرین ثانیه‌های خود رسیده است.